سلام دوستان عزیز، خیرالله احمدیار هستم از کانال بهترین چیزها. امید است صحتمند و سرحال باشید. در این ویدیو اینکه چطور بتونید یک فایل پی دی اف را به فایل ورد تبدیل بکنید. اکثر محصلین و متعلمین که با فایل های پی دی اف و ورد سر و کار دارند به این مشکل دچار هستند که چطور بتونید یک فایل پی دی اف را به ورد تبدیل بکنند، چون اکثر محصلین مواد را پیدا میکند به شکل پی دی اف است و به شکل ورد نیست. آنها مجبور میشوند که پی دی اف را هر خطش و هر ورق را، هر موضوع را جدا جدا وقتش را تلف کرده به ورد تبدیل بکنم، به ورد نوشته بکنم. اما امروز در این ویدیو برای شما خوبان معرفی میکنم یک سایت را که چطور بتانید بسیار با آسانی، بسیار با وقت کم، در یک وقت بسیار کم بتوانید که یک فایل پی دی اف را به فایل ورد تبدیل بکنید. در قدم نخست شما بالای گوگل کروم کلیک میکنید تا که گوگل کروم باز شود و زمانی که گوگل کروم باز شد در قسمت شما سرچ میکنید که I love PDF. شما را نوشته کردین سرچ میکنید. زمانی سرچ کردین سایت اولی رو میبینین I love PDF، بالای از کلیک میکنین. زمانی که بالای از کلیک کردین شما در اینجا میبینید پی دی اف تو ورد است، پی دی اف تو اکسل، پی دی اف تو پاورپوینت، ورد تو پی دی اف، پاورپوینت تو پی دی اف، اکسل تو پی دی اف، ادیت پی دی اف. بسیار زیاد قابلیت ها داره. شما میتوانید پی دی اف را به ورد و پاورپوینت و اکسل ورد به هر چیز تبدیل کرده میتوانید. بسیار یک سایت خوبیش است. شما در قسمت پی دی اف تو ورد که ورد دبلیو نوشته است بالای از کلیک میکنین. زمانی که بالای از کلیک کردین اینجا میگه که سلیک پی دی اف فایل، یک فایلی که وجود داره باید انتخاب کنید. بالای از کلیک میکنید شما بینانی باز میشود. زمانی که باز شد پی دی اف مورد دلخواه خود را انتخاب میکنید. ما مثلا این پی دی اف انتخاب میکنم. قسمی که میبینید ما اینجا آمدم پی دی اف ما convert to word در قسمت پایین از علامه سرخ است، بالای کلیک میکنید. زمانی کلیک کردین که ورد پی دی اف تو ورد در حال تبدیل کردن ورد، این پی دی اف تون به ورد تبدیل کرد. بالای دانلود ورد کلیک میکنید. زمانی که بالای از کلیک کردین قسمی که میگم در پایین اینا به شکل چی تبدیل شد پی دی اف ما به ورد. قسمی که میبینید پی دی اف به ورد تبدیل کرد. شما هر چقدر باشد، هر چقدر فایل پی دی اف داشته باشین میتونین به ورد با آسانی تبدیل بکنید. خدا کنه که از این ویدیو چیزی آموخته باشین. تا ویدیوهای بعد، خدا یار و مددگار.